توی این ویدیو میخوام 4 تا از اپایی که ازشون کمک میگیرم تا برنامه ها و کارامو مرتب کنم و همشون برسم و بهتون معرفی کنم. مورد اول گوگل کلندر. من اول از همه تمام برنامه‌های مهم مثل ساعت کلاسام، تولد آدما، ددلاین‌ها و خلاصه تمام تاریخ‌های مهم رو توی گوگل کلندر وارد می‌کنم. اینجوری نه تنها چیزی رو فراموش نمی‌کنم، بلکه یک نمایی از هفته و ماه‌های آینده‌ام رو جلوی چشمم دارم. برای تمام اینا هم ریمایندر ست می‌کنم تا بهم یادآوری کنه. اپلیکیشن بعدی نوشنه. قدم بعدی برای من وارد کردن این اطلاعات توی اپ نوشن هستش. من برای کلاس‌های دانشگاه، تولید محتوا و کارهای شخصیم از نوشن استفاده میکنم. یا برای تولید محتوا کلی صفحه توی نوشن دارم که مثلا ایده هامو مینویسم، وضعیت هر اپیزود پادکست رو مشخص میکنم، وضعیت اسپانسرشیپ، فیدبک ها و از اینجور موارد. اپ سوم وان‌نوت هستش. من برای نوشتن اسکریپت پادکست ها و جزوه های کورس های آنلاین راحت دارم که از OneNote استفاده کنم و همونطور که میبینید من اسکریپت تمام اپیزودا رو اینجا دارم. و اپلیکیشن آخر بوستد. من برای اینکه وقتمو کمتر تلف کنم از تایم ترکر استفاده میکنم و کل روزمو ریکورد میکنم. اینجوری در آخر روز میدونم که چه مقدار زمان رو صرف چه کارایی کردم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.